الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الأول بلا أول كان قبله والآخر بلا آخر يكون بعده الذي قصرت عن رؤيته أبصار الناظرين وعجزت عن نعته أوهام الواصفين، ثم الصلاة والسلام على العبد الخالص المؤيد المسدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد حبيبنا وحبيب قلوبنا بالقاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين لا سيما بقية الله في الأراضين. روحي وأرواح العالمين له الفداء واللعن الدائم على أعدائهم أجمعين من يوم عداوتهم إلى أبد الآبدين. ساعت مقدس آقا سید الشهداء علیه الصلاة والسلام صلوات بلندی ختم بفرمایید. همچنین ساعت مقدس و مطهر قمر منیر بنی هاشم حضرت ابوالفضل العباس علیه الصلاة والسلام صلوات دوم رو جلیتر ختم بفرمایید. امیدواریم انشاءالله خداوند متعال در این شبهای عزاداری به حق عزادار واقعی همه ما را در دنیا و آخرت از جزو همراهان و همنشینان با اهل بیت قرار بدهد. ساعت مقدس اهل بیت صلوات سوم رو بلندتر ختم بفرمایید. تفاوتی که انسان با دیگر مخلوقات دارد این هست که علاوه بر این که قوه وهم و خیال دارد، قوه تعقل هم دارد. وجه تمایز و محل اختلاف بین انسان و دیگر مخلوقات داشتن عقل است. انسان دارای بسیار نعمت بزرگی است که اگر انسان از اون درست استفاده بکند میتواند تا عرش برود و اگر درست استفاده نکند به تعبیر قرآن کریم اولئک کالانعام بل هم اضل می شود. مفسرین در ذیل این آیه علت این که انسان از حیوان دور از محضر شما پستر می شود رو چی بیان کردن؟ گفتن چون حیوان رو خدا بهش قوه عاقله نداده، عقل نداره حیوان که بر اساس غریزه و اون هدایت غریزی که خدا در درون حیوان قرار داده عمل میکنه. اما انسان به خاطر اینکه بهش قوه عاقله داده شده و چون عمل طبق اون عمل نمی کند، از اون استفاده نمی کند، دارد و استفاده نمی کند، این از حیوان پستر میشه. ولذا چون خدا بهش عقل داده یه سری اختیاراتی رو بهش داده که بر اساس اون قوه اختیار یه سری مسئولیت‌هایی به عهده‌اش میاد. از حیوان نخواستن که به همسایت احترام بگذاری، نگفتن با پدر و مادرت چجور برخورد کنی. اصلا خطاب دستورهای قرآن یا دستورات الهی مربوط به حیوانات نیست چون اختیار نداره، قوه عاقله نداره. چرا به انسان گفتن؟ چون انسان عقل داره. چون عقل داره مسئولیت به عهده‌اش میاد. یک وزیر، یک نماینده، یک رئیس جمهور چرا ازش سوال میکنن؟ اگه درست عمل نکنه چرا استیضاحش میکنن؟ به خاطر اینکه مسئولیت داشته. چرا مسئولیت داشته؟ چون اختیار داشته. اختیاراتی بهش دادن، بودجه بهش دادن، باید درست عمل بکنه. عمل نکنه استیضاح میشه، یه مورد بازخواست قرار میگیره.
انسان هم همینجوره، فقط که رئیس جمهور نباید استیضاح بشه، همه ما باید استیضاح بشیم. در مقابل کی؟ در مقابل خداوند متعال. مسئولیت داده، درست عمل نکنیم مورد سوال قرار میگیریم. قرآن میگوید وقفوهم انهم مسئولون. روز قیامت مردم رو نگه میدارن، میگن وایسید، همتون مورد سوالی. خب مسئولیت به عهده انسان میاد، انسان چند جور مسئولیت داره؟ امشب میخوام اینو بگیم. و اون کسی که بهترین مسئولیت رو به نحو احسن انجام داد رو میخوایم آخرش بگیم که امشب شب ایشون هست. انسان در مقابل چند چیز مسئوله. اول در مقابل دین. ما انسان بی‌تفاوت نداریم. عرض کردم وجه تمایز انسان و حیوان در عقلشه. حیوان بی‌تفاوت ممکنه باشه، هیچ ازش پرسش نمیشه، اما انسان بی‌تفاوت ما نداریم، یا تو جبهه حقی یا در جبهه باطلی. سوم که نداریم که. سوم اگه پیدا کردیم ما هم بگید. سوم نداریم، یا تو لشکر ابو عبدالله هستی یا تو سیاهی لشکر، حداقلش دیگه، حداقلش تو سیاهی لشکر عمر سعد هستی. تفاوتی هم نداره. اول میخوای علوی باش، مهدوی باش، حسینی باش، کار نداره. آخر چه خبره؟ میگن جوجه رو آخر پاییز میشمارن. آخرین مرحله چه کار کردی؟ اولین چیزی که انسان در مقابلش مسئول هست دینش هست. ما در قبال دین مسئولیم. بی تفاوت نباید انسان باشه. امیرالمومنین، این روایت ظاهرا در کافیه شریف هست، فرمود که اگر یه وقتی دیدید جانتان به خطر افتاد، مالتون رو فدای جان کنید. جان انسان خیلی قیمت داره. اگر به خطر افتاد با صدقه، با مال این رو حفظ بکنید. جان انسان تنها یک چیز با او میتونه رقابت بکنه و اون بهشت است. لا تبیعوها الا بالجنه، در نهج البلاغه فرمود. ای انسان حواستو جمع کن، این جان و روح تو خیلی قیمت داره، به هر چیزی نفروشش. این در مقابل این جان بهشت است. اما کاری که کربلاییان کردن، جانشون رو دادن، نه تنها بهشت که صاحب بهشت رو باش هم نشین شدن. اگر جانت به خطر افتاد از مالت استفاده کن، اما اگر دینت به خطر افتاد جان و مال هر دو رو فدای دینت کن. خیلی مهم. انسان دین بی‌تفاوت نباید باشه. انسان در قبال دین مسئوله. فردا ازش میپرسن آقا شما منبر و محراب داشتید، چرا درست استفاده نکردید؟ نیم ساعت وقت مردم گرفتی، هیچ حرفی درست حسابی از توش در نمیومد. برای چی وقت مردم گرفتی؟ بیاید جواب بسید. همه همینجوریم. ما فکر نکنیم فقط مال حاج آقاست. همه همینجوریم. هر کس در قبال دین مسئوله. دومین چیزی که انسان در قبالش مسئول هست اعضا و جوارح خودش هست. ببینید این دست و پا و چشم و گوش و زبان و همه اینها فکر نکنیم مال خودمونه ها. اینا همه امانت الهیه. اینقدر عادت کردیم به این نعمت‌ها فکر می‌کنیم مال خودمونه. تو از کجا آوردی؟ تو وجود خودت از خودت نیست. تو اگر اختیار داشتی که با اختیار خودت به دنیا می‌اومدی، زودتر به دنیا می‌اومدی. به دنیا اومدن خودمون اختیار داریم، نه از دنیا رفتن. هیچ اختیاری نداریم. این اعضا و جوارح و خدا امانت قرار داده، فردا از اینا سوال میکنه. یوم نختم علی افواههم، روز قیامت خدا مهر میزنه بر این دهان مبارک. یک عمر حرف زدی، حالا ساکت باش. اونهایی که اینجا زیاد حرف میزنن اونجا خدا درشو میبنده. بعد میگه نختم علی افواههم و تکلمنا ایدیهم، این دست‌ها که اینجا ساکت بودن اونجا حرف میزنن. و تشهد ارجلهم، پاها شهادت میدن کجاها رفتی، در کدوم محفل نشست و برخاست کردی. چرا؟ همه اینها مورد سوال است. ان السمع والبصر والفؤاد کل اولئک کان عنه مسئولا. سمع یعنی گوش، شنیدن. بصر یعنی چشم. فؤاد یعنی قلب. قلب و گوش و چشم، هرچی میبینی، هرچی میشنوی و هرچی که ازش بر میاد.
نیت ها، همه اینا مورد سواله. فکر نکنیم هر کاری دوست داریم میکنیم، حالا متوجه که نیستیم حالا کجا داره ثبت میشه. همه اینا زیر ذره بینه. ولذا قرآن می‌فرماید همه اینها مسئول هست، مورد سوال قرار میگیره. انسان حواسش رو جمع بکنه، مسئولیت داره، این اعضا و جوارح ازش درست استفاده بکنه. حداقلش اینه که در راه غیر خدا و گناه استفاده نشه. از حضرت سوال شد آقا کمال تشکر، کمال شکر در چی است؟ حضرت فرمود اینه که اعضا و جوارح و نعمت‌های الهی رو در راه غیر خدا استفاده نکن، در راه گناه استفاده نکن. شکر که فقط الحمدلله نیست که دست سالمه، چشم سالمه، گوش سالمه، اینها در راه خدا استفاده بکن. این دو. سومین چیزی که انسان در قبالش مسئول هست این استش که انسان در قبال خداوند متعال مسئول هست. خدایی که ما رو خلق کرده بی جهت که خلق نکرده که و ما خلقت الجن و الانس الا لیعبدون، ما رو خلق کرده برای که عبادتش بکنیم. اولین حقی که خدا بر گردن ما داره به نص صریح امام سجاد در رساله حقوق حضرت فرمود حق خدا بزرگترین حق ما هست و حقش چیه؟ اینه که غیر از خدا رو کسی رو شریک او قرار نده. خدا یه دونه بیشتر نیست. حقش هم باعث این هستش که توحید داشته باشی، اقرار به وحدانیت داشته باشی، در رازقیت، در خالقیت، در امور زندگی فقط و فقط او رو در نظر بگیری. خیلی مهم است. اومد میشه امام صادق گفت آقا این آیه قرآن که قرآن می‌فرماید که بیشترین مردم مشرکن، گفت آقا این قرآن چی می‌فرماید؟ حضرت فرمود بله دیگه. حضرت توضیح دادن، اینجوری فرمودن، حضرت فرمودن اگر انسان اینجوری بگوید، این نص صریح روایته ها، این مثالی کردن، حضرت فرمود اگر اینجوری عبد بگوید که اگر فلانی نبود من از گرسنگی می‌مردم، به همین اندازه مشرک شده، چون رازقش هم کسی دیگه ای میدونه. رازق فقط خداست، هیچ کس جز خدا رازق نیست. بله اسبابی این وسط هست که رزق میرسون، اونا که رازق نیستن، اونا واسطه‌ای در رزقن. ما اهل بیت رو که واسطه در رزق میدونیم، واسطه میدونیم، رازق نمیدونیم. رازق فقط خداست. حق خدا این استش که جز خدا کسی رو کارساز در عالم ندونیم، استقلالا اولا و بالذات، یعنی جز او هیچ کسی کاری نیست. بله چون بندگان خالصش در این عالم هستن، خدا این عالم رو بر اساس اسباب خلق کرده. نور رو هم که میخوایم بگیریم که خدا اگه از این ریسمانا که از آسمون نداخته پایین نونو بگیر، باید بریم نونوایی پولتو بدی از اونجا نونتو بگیری، با چندین واسطه این نور رو از نونوایی بگیری، اشکالی هم نداره. پس اولین حق خدا این استش که انسان نسبت به خدا شرک نورزه، نه در عبادت نه در خالقیت و رازقیت و بقیه امور. این یک. دوم حدود الهی رو انسان تجاوز نکنه. قرآن می‌فرماید و من یتعد حدود الله فاولئک هم الظالمون. انسان‌های ظالم کیا هستن؟ اونایی که خط قرمزهای خدا رو رد می‌کنن. خط قرمزهای خدا چیه؟ همین احکام دین. نماز تو بجاست، روزت بجا هست، حج تو باید بجا بیاری، خمس تو باید بدی، حجابت رو رعایت بکنی، همسایت حقوقش رو رعایت بکنی. همه اینا حدود الهی. رساله حقوق امام سجاد رو بخونید، 50 خورده حق حضرت بیان کرده. حیف که این رساله حقوق جزء متن زندگی ما قرار نگرفته. ما زبان انگلیسی رو خیلی خوب میخونیم، اما از حقوق اطرافیان بیخبریم. نمیگم زبان انگلیسی بده، ولی انسان اولویت رو چیزای دیگه قرار نده. حقوق رو بخونیم، بچه هامون رو یاد بدیم نسبت به همسایه، نسبت به پدر مادر، نسبت به خویشاوندان، نسبت به برادر، نسبت به خواهر. حدود الهی بایستی رعایت بشه. این دومین حق خداست. سومین حق خدا این هستش که انسان حواسش رو جمع بکنه، نسبت به خداوند متعال احساس بی‌نیازی نکنه. نگه من که همه چیز دارم دیگه، نعمت که فراوان داره میاد، رزق فراوان، حسابای بانکی فراوان،
پدر مادرم که زنده هستم، دعای اونها هم شامل آهن من میشه، همه چی دارم، هیچ چی دیگه کم ندارم. بنده خدا این نفس بره بالا بر نگرده یا اصلا بالا نره، تمومه. انسان فکر میکنه خیلی خبر است تو عالم، خیلی کار دستش برمیاد. نمرود فکر میکرد همه عالم دستشه. خدا یه پشه‌ای رو فرستاد، رفت از تو بینیش رفت تو مغزش، اینقدر این اونجا چرخ زد با پود که میومدن میزدن تو کلش، گفتن هی بزن، میگفت هی بزنید هی بزنید. این مگسه بیاد بیرون، پشه بود مگس بود، بیاد بیرون. خدا گاهی انسان رو به کوچکترین چیزا امتحان میکنه و موقع عجزش رو میبینه انسان. همین ویروس کرونا اصلا دیده میشه، تو دید نیست اصلا. خدا عالم رو داره اینجوری امتحان میکنه، فکر نکنید خبرایی هستن. انسان احساس بی‌نیازی نکنه نسبت به خداوند متعال، اصلا کاری از سر آدم بر نمیاد. بله اگر تو با خدا بودی، عالم در اختیار تو هست. در روایت هست که من عبد الله له کل شیء. هر کسی که خدا رو بنده باشد، خدا همه چیز رو بنده او قرار میده. بنده او قرار میده یعنی چی؟ یعنی همون کاری که خدا میکنه. این کار انجام بشه میشه. اون غلام رو همتون دارید دیگه، داشت بچه از آسمون میافتاد از تو طبقه چندم. اون کارگر یه دفعه دید که بچه بین زمین و آسمان بود، خدا یه نگهش داد. همون لحظه بچه وسط زمین و آسمان. امثال بنده تا قیامت هم بشینیم این حرفو بزنیم نمیشه. چرا؟ چون ما خدا رو بنده نیستیم، یک سری چیزهای دیگر هم اضافه میکنیم. و سومین حق خدا این هستش که انسان نسبت به خداوند متعال احساس بی‌نیازی نکنه. هرچی انسان نسبت به خداوند متعال احساس نیازش بیشتر باشه، عبدتر است. اهل بیت رو شما ببینید در دعای عرفه ابو عبدالله خیلی زیبا هست. حضرت دامن تکان میده اونجا، می‌فرماید که خدایا من کانت حقائقه دعاوی فکیف لا تکون دعاویه دعاوی. خدایا اون کسی یعنی منظور خود ابو عبدالله است. ابو عبدالله بالاترشو نداریم ما، یک دونه عالمه. ولی وترت موتون لقب هیچ نبی یا مرسل یا امامی نیست. این لقب فقط مختص به ابو عبدالله است. ببین ابو عبدالله نسبت به خداوند متعال چجور عمل میکنه؟ به من خدایا من ابو عبدالله که حقایقم عبادتهام ادعا هست، دیگه ادعای ما دیگه چیه؟ نکنیم 4 تا مثلا عبادت و نماز شب و اینها به معراج رفتیم. نه، تو متواضع باش، خدا بلندت میکنه. من تواضع لله رفعه الله. هر کس تواضع بکنه خدا میادش کنه. معراج از کجا شروع میشه؟ از همین سجده های طولانی. پیغمبر چون بیشترین سجده رو کرد، بیشترین عبد بودن رو نشون داد، خدا معراج بردش. انسان احساس بی‌نیازی نکنه. و چهارمین چیزی که انسان نسبت به اون بایستی احساس مسئولیت بکنه، ساحت مقدس اهل بیت است. من چند تا نمونه تاریخی مثال بزنم خیلی شیرینه. فردی به نام هاشم مرغال، هاشم ابن عتبه ابن ابی وقاص، سعد ابن ابی وقاص، پسرش عمر ابن سعد ابن ابی وقاص. هاشم میشه پسر عموی عمر سعد. هاشم و عمر سعد با هم پسر عمو بودن. هاشم از اصحاب خاص آقا امیرالمومنین. تو جنگ صفین گفت آقا موقع شهادتش آقا اومد بر بالینش گفت هاشم وصیتی نداری؟ گفت آقا چرا؟ یه وصیتی دارم. حالا انسان هنگام جان کندن لحظات آخر اصلا انسان تو خودش نیست که. اینها کیا بودن در کنار اهل بیت؟ چه کارهایی کردن؟ چجور مطیع اهل بیت بودن؟ چجوری مسئولیت پذیر بودن در کنار اهل بیت؟ گفت آقا وصیتم اینه که اگر همه دنیا و مافیا هر آنچه که در دنیاست به من هاشم مرغال بدن، که دست در دست دشمن شما بگذارم این کار نمیکنم. خیلی حرفه ها. انسان تا تقییم تو که یه خود دلار بالا پایین بشه و یه خود تورم گرونی بالا
انسان همه ایمانش از دست میده. خیلی راحت از دست میدیم خدا مرزه کنه. ولی او هنگام جان کندن، چون یه چشمشم قبلا از دست داده بود، یه چشمی که نداشت، با همون یه چشمش حالا که داره شهید میشه میگه آقا اگر دنیا رو بهم بدم از دست شما جدا نمیکنم، همیشه همراه شما هستم. مثال دوم، یکی از اصحاب با وفای آقا امیرالمومنین تو جنگ جمل، فردی به نام زید بن سوحان، 3 تا برادر بودن. یه برادرش تو همین جنگ جمل شهید شد، تازه هم شهید شده بود. گفت آقا میخوام برم جنگ. حضرت بهش فرمودن هنوز صبر کن، تازه برادرت تو از دست دادی، فعلا صبر کن. امیرالمومنین کجا رو داره میبینه؟ خیلی سنگینا، مرگ برادر خیلی سنگین. گفت آقا من این چیزا حالیم نیست، به قول امروزی من این چیزا حالیم نیست، میخوام برم جنگ. حضرت بهش اذن داد، رفت جنگید و هنگامی که داشت شهید میشه اون لحظات آخر حضرت رفتن بر بالینش. حضرت فرمودن که وصیتی نداری؟ گفت آقا وصیت همین هستش که منو با همین بدن خونالود اصلا غسل ندید، کفنم نکنید، همینجوری با همین بدن خونالود منو دفن کنید. حضرت فرمودن چرا؟ گفت آقا میخوام روز قیامت با همین بدن خونالود علیه کسانی که بر ضد شما جنگ به پا کردن، جنگ جمل رو، میخوام در پیشگاه الهی از اونها شکایت کنم. اونجا رو داره میبینه. محبت علی فقط تو دنیا نیست، داره روز قیامت رو هم داره میبینه. مطیع، مسئولیت پذیر، او داره آخرت رو میبینه که داره برنامه‌ریزی میکنه. ما برای دنیا خودمون برنامه نداریم، خدا مرز میکنه. او برای آخرت خودش هم برنامه داره. چرا؟ مسئولیت پذیره، حواسش جمعه که از این دنیا رفتم که تمام نمیشه، که تازه شروع میشه. ما فکر کنیم از دنیا رفتیم قضیه تمام است. نه، پرونده تازه شروع شده، باز کردن تازه برنامه. زهیر شب عاشورا بعد از اینکه حضرت خطبه خواند بین اصحاب بلند شد، گفت یا عبدالله، به ما گفتن دنیا فانی هست، یه چند سوایی هم بیشتر اینجا زنده نیستیم، اما اگر به ما بگن که دنیا فانی نیست، باقیه، همینجور تا آخر میمونه، مثل آخرت، دنیا جاودانه است، هیچ وقت از بین نمیره و آدمایی هم که تو این دنیا هستن جاودانه خواهند بود، مثل بهشت، هیچگاه از دنیا نمیرن. اگر اینجوری بشن، من زهیر تا آخرین لحظه حاضرم در کنار شما بمانم، اما از این دنیا استفاده نکنم. میگن بعضیا روز قیامت بهشت رو که میگن بفرمایید داخل بهشت، درهای بهشت باز شده، بعضی از مؤمنین نمیرن بهشت. میگن چرا نمیرید؟ میگن باید اول صاحب بهشت بیاد، همراه صاحب بهشت میریم بهشت. گفته بودن بعضا اینقدر عاشق معشوقشونن که بدون اذن معشوقشون حتی بهشت هم نمیرن. عشقهای دنیوی همشون تمام شده نیست، اما عشقی که هیچگاه تمام نمیشه عشق ابا عبدالله است. میگن چرا منتظرید؟ میگن باید ابا عبدالله اول بیاد وارد بهشت بشه، ما در معیت ابا عبدالله هستیم. تا زمانی که عبدالله وارد بهشت نشه ما زودتر از ابا عبدالله نمیریم. ما عشقمون ابا عبدالله است. ماها همسال بنده اگر خیلی عاشق بشیم عاشق بهشت میشیم. اونهایی که جان ناقابلشون نثار ابا عبدالله کردن، روز قیامت عشقشون ابا عبدالله است، بالاتر از بهشت. ابوالفضل عباس مسئولیت پذیر بود در زندگی. در یک از نقل‌ها داره، این نقل خیلی نقل عجیبیه، من جایی ندیدم که در یک کتاب بیشتر ندیدم. 3-4 ساله بود. این مسئولیت پذیری رو میخوام بگم، ولایت پذیری و مسئولیت پذیری ابوالفضل رو میخوام بگم سلام الله علیه. ساعت مقدسش صلوات بفرستیم. 3-4 ساله بود که مادرش حضرت ام البنین یه خوشه انگور بهش داد. خوشه انگور رو گرفت و دوان دوان از منزل رفت بیرون. چند لحظه دیگه برگشت،
کفش هم به پا نداشت. برگشت، مادرش پرسید کجا رفته بودی؟ گفت رفته بودم بیرون. انگور رو چه کردی؟ گفت انگور رو که گرفتم به ذهنم خطور کرد که چه کسی در قلب من محبوب ترین فرد در قلب من کیه؟ کی من عاشقش هستم تو کل این کائنات؟ فکر کردم کسی جز ابا عبدالله حسین محبوب تر از او دیگه وجود نداره. گفتم تا ابا عبدالله از این انگور نخورد من ابوالفضل استفاده نمی‌کنم. او از بچگی بهش یاد دادن که لحظه لحظه زندگی بایستی با ابا عبدالله بشه. در تاریخ دارد حتی در کل زندگی با اینکه برادر بودن، در کل زندگی تنها یک جا برادر خطاب کرد و الا همیشه گفت آقا سرورم مولای من. اون همون لحظه بود که از اسب بر زمین افتاد. همون لحظه بود. در کل زندگی تاریخ سراغ نداره که ابوالفضل برادرش رو برادر خطاب کرده باشه. چرا؟ در زبان با زبان هم مسئولیت پذیره، ولایت پذیره. مبادا کلامی گفته بشود که از ولایت پذیری ثابت بشه. شب عاشورا برادراشو جمع کرد گفت برادران چه کار میکنید فردا؟ گفتن هر چی که شما بفرمایید. چون میدونی ابوالفضل برادر بزرگ بود، 34-35 سالش هم سنش بود. بقیه برادران گفتن هر چی که شما بفرمایید ما آماده هستیم. ابوالفضل گفت که فردا اول از همه شما بایستی جانتون رو نثار ابا عبدالله بکنید، بعدش هم میرم. یه وقتی حالا اینو اینجوری تعبیر کردن، یه وقتی ندونید ببینید من شهید شدم عقب بکشید. ولایت پذیری رو ببینید، اول ابوالفضل برادرهاشو، شهادت برادرهاشو، اون زجرشو دید و بعد شهید شد، چشید آنچه که ابا عبدالله چشید. ولایت پذیری رو ببینید، آنچه که برادرش ابا عبدالله قرار بعدن بچشه اول خودش میچشه. ببینید که برادر، زجر برادر، قتل برادر چه زجری برای انسان داره. اون چشید و بعد از دنیا رفت. حالا ابوالفضل چرا اینقدر ولایت پذیر بود و مسئولیت پذیر بود؟ من یکی دو تا نکته از نهج بلاغه میگم و وارد مصیبت میشم. یک، ولایت پذیری که الکی به دست آدم نمیدن که. امیرالمومنین فرمود ان امرنا صعب مستصعب. ولایت ما اهل بیت امر سنگینیه. لا یحمله الا عبد مؤمن امتحن الله قلبه للایمان. ولایت ما اهل بیت، ولایت پذیری ما اهل بیت امر سنگینیه. خداوند متعال به هر کسی عنایت نمیکنه، به اون کسی عنایت میکنه که قبل از دادن این نعمت ولایت امتحان ازش گرفته و او امتحان پس داده. امتحان ولایت پذیری از ابوالفضل گرفتن، بعد شده ابوالفضل. خیلی مهم است که انسان اول خودش رو آماده بکنه برای ولایت پذیری و بعد وارد گود بشه. دومین نکته، چرا ابوالفضل مسئولیت پذیر بود؟ چرا اینجوری ولایت پذیر بود؟ آقا امیرالمومنین تو نهج بلاغه میفرماد که اهل بیت دو تا صفت دارن. چند صفت ازت میفرماد. یک، به خاطر اینکه هم دعائم الاسلام، اهل بیت ستونه های اسلامن. ابوالفضل اگر بخواد علمداری بکنه بایستی ستون اسلام رو نگه داره. ستون اسلام کی؟ اهل بیتن. اگر ابا عبدالله نباشد کی بخواد علمداری بخواد بکنه؟ اگر ستونی هستی کنارش علمدارم هست. علمدار تا زمانی که زنده بود این ستون پا بر جا بود. هنگامی که علمدار افتاد ستون اسلام هم افتاد. و بعد فرمود و بنائج الاعتصام، خداوند متعال یه سری پناهگاه رو قرار داده در این عالم که اهل بیت پناهگاه هم. و به خاطر همین هست که ابوالفضل وقتی از روی اسب در زمین افتاد دیگه گفتن واویلا شد. السلام علیک یا ابوالفضل العباس. صلی الله علیک یا
السلام عليك أيها العبد الصالح المطيع لله ولرسوله ولأمير المؤمنين والحسن والحسين عليهم السلام جمالها قز سر تا پاس عباس به یکتایی قسم یکتا عباس فرمود عباس یک شب دیگرم از دشمن مهلت بگیر میخوام در بارگاه الهی حاضر بشم میخوام قرآن بخوانم عبادت کنم صدای علتش از خیام بلند شد رسید به گوش ابی عبدالله فرمود عباس بچه ها تشنه لب هستند براشون کمی آب بیار ارکب به نفسی عباسم جانم به قربانم عباس آمد مشکها رو برداشت رو به سوی علقمه کرد وارد فرات شد مشک رو پر از آب کرد چون عباس هم تشنه لب بود کمی آب بر دستان برداشت اما یک لحظه فذکر آتش الحسین یاد تشنگی ابی عبدالله افتاد فرم الماء علی الماء آب رو انداخت از شریف فرات آمد بیرون از داخل نخلستان که می آمد یه نانجیبی چنان ضربتی زد دست راست ابوالفضل عباس مشت رو به دست چپ گرفت وقتی دست چپش رو هم زدن عباس مشت رو به دهان گرفت تا لحظاتی بعد چه اتفاقی افتاد چنان تیری آمد بر مشت ورود آمد من نمیگویم این مشت چگونه میخواست برسه تا اون لحظه عباس زنده بود اما همین که مشت پاره شد عباسم جان به جان آفرین تسلیم کرد یه نانجیبی آمد جلو جنان کوبید بر روی سر ابوالفضل عباسم نمیدانم کسی که دست در بدن نداره کسی که تیر به چشمانش زده باشند کسی که تیر به سینه زده باشند چجور میقدر رو